الشیطان اللعین الرجیم. بسم الله الرحمن الرحیم. یکی از مسائلی که کافی مدت متوجه از مرا طرف از خود مبذول کرده و درباره طب سنتی و طب اهل بیت علیهم السلام است. انسان در سوشال میدیا میگرنه، انسان در سوسایتی میگرنه، حتی بسیاری از افرادها برای آدم رأی نکنی فلان دوایی را امام صادق علیه السلام گفته، یعنی فلان دوایی را امام جعفر صادق دیگه امام از موکسته گفته و برای فلان ناجوری اینی دوایی را باید یوز کنی و او نسبت میده به امام ازمو، نسبت میده به امام هشتم ازمو یا طب رضا که بسیار مشهور است. ما وقتی که تحقیق کردیم و کده اساتید خود دیسکس کردیم، کده اساتید خود مباحثه کردیم، البته طرفدار طب اهل بیت هم بسیار زیاد است، اونهایی که مخالف شست اونها هم است، یعنی اونایی که مخالف است اونها هم تعدادش بسیار زیاده. وقتی متحقق کردیم آیت الله ریشیاری که بسیار در من کتابای روایی که نالیکایی کردن و همینطور آیت الله جوادی عملی بزرگوار درباره بعضی از روایاتی که طب اهل بیت نسبت داده میشه، اونها هم نظرات خو بیان کرد که در خدمت شما میگم. کل روایاتی که در طب اهل بیت وارد شده، یعنی از امام ها نقل شده، او تقریبا 4000 است و در منیز 4000 طب امام رضا علیه السلام بسیار زیاد بیان شده از طریق بعضی از افراد هر من سوشال میدیا انسان میکنه. وقتی که بررسی کردن آقای ریشاری و آقای دیگه بزرگوارها، اونها گفتن از منیز 4400 روایت مستند است، دیگه روایت قابل قبول نیست، مستند نیست، مجهول است، نسبت داده شده به طرف امام های ازمو. لذا 400 روایت رم که اینا بیان مونن، اونها موقعی 400 روایت برای علاج مریضی یا بیماری های مختلف نیست، بلکه این 400 روایت رم بعضی آمده گفته که این برای پیشگیری است. مثلا اگر میخوای حافظه تو کمزور نشنه، اینی دوائی را اینی نان نخر، گندنه مثلا زیاد کس نخر، از رسول خدا روایت شده. یا کس اگر میخوای اینی کار کنی در کانسر مبتلا نشنی، این تر آبی گرم مثال که تو پر زیاد بخور. لذا مو دمنی معاشی خو میگن انسان بعضی از افرادها که طب اهل بیت پرچارشی مونه و مختلف دوایات جور مونن و افرادها رو میدن و زباد انسان متاسفانه ایره میگه که این یک دوایی که ما جور کردم برای تمامی مریضی علاجش است، علاج مریض بیماری است. چطور میشه واقعا؟ عقل چی میگه؟ این تکنولوژی دور چی است؟ شما چطور ما یک دوایی را که میگیم برای تمامی مریضی، برای معده دردی، برای دل دردی، برای چیم دردی، برای دماغ که تیزشونه، یک بلوک هر چیز را برای تب اینی دوایی است. تو تجربه کردی رفته؟ تو چقدر تجربه کردی رفته؟ چقدر امو وقت گذاشته که بری در مختلف افرادها را برایش تجربه کنی و تب جا که یک ریزلتی محکم، یک ریزلتی مستند گیر تو آمده، آل تو آمده برای بعضی افرادها اپلای منی. بعض اوقات او نفری که طب اهل بیت را ادعایش منه دوایی جور منه، او اصلا اون در نروژ یا مثلا که تو در امریکا یا در فلان جای یا در ایران است، از اینجا مریض در تلفنی تو چی مریض در اینی مریضار در ما اینی دوایی که تو بر بخور، اخرود بر فلان بر بخور تو جور میشی. یک نفر در کانسر مبتلا است، درونی معده‌اش مثلا ناجوری داره یا یگو کورش یگو دیگه مسائل داره، زخم است، او را از اینجا که تو او را نسخه میده که اینیر بخور رست میشی. از بعد میگن که یار او خیکرت از بین رفت، او خودش پاره شد، او خود جگرش از بین رفت، ختم شد. لذا برای خدا بعضی یار که ما میگن که از این طریق میخواه پیسه کمایی کنه، از این طریق میخواه که مردم را بازی بده. اول خود طب اهل بیت وجود نداره، وجود نداره. واقعا 400 روایت است. نظر شخصی از مست ممکنه نظر از من گفت رد کنه. دویم اگر بر فرض که طب اهل بیت موجود باشه، از خود یک طریقه داره، یک راه داره، یک روش داره. عقل چی میگه که یار تو باید بری سالها سال زحمت بکشی، سالها سال برای دوایی برای نه تجربه کنی، برای مختلف افرادها تجربه کنی، برای حیوانات تجربه کو، آیا دوایی واقعا درو نتیجه خو میده، رزالت خو میده، نمیده که تا ما برای انسان های را اپلای کنم. چطور میشه که تو اصلا رفتی فلان کتاب خوانده علی ورکسته بوری بیدی؟ حتی اگر طب اهل بیت انسان قبول، ما که خود قبول ندارم، اونایی که میگه که طب اهل بیت در مقابلش طب سنتی ما از یونان و از بولیسینا چیگه ما ور قبول دارم، لیکن امون چیم؟ امو طب سنتی را، طب یونان را، طب بولیسینا را که اگر میخوای اپلای کنه دوایی جور کنه، خب عزیزم برادر من، او در یک زمان در برای یک ساختی استراکچر یک انسان جور شده، ممکنه برای ساخت و استراکچر یک بدن یک انسان در انزی سوسایتی نباشه، از خود یک بلوک شرایطی هوا و از ماحول در از خود خون. چطور او دوایی رو که تو اینجا تو اپلای منی؟
بسیاری از افرادها را به خدا ما دیدم، امی تیبی اهل بیت را بعضی از بندگان خدا که از دور شش تا داده، اینها در بیماری‌های مختلف گرفتار شدن. بعضی‌هایش جسمایش دانه دانه شده، اما دوایر خورده پورا یک حساسیت الرژیک نشون داده که پورا بدنش دانه دانه شده، سرخ سرخ شده، بعضیا که است رودهش خراب شده. لذا ما امیدوارم که طرف از شما توجه نمیدین و ساعت یک چیز دیگه من اینجا بگم ساعت که خدا را در منی فیسبوک انسان میگرنه درباره فلان مریض یک ټوټکا موږ درباره امروز یک مریض یک دیگه ټوټکا موږ درباره یک مریضی داها صدها ټوټکا کسته بیان میشه او داها صدها ټوټکا تو برای یک مریض چطور تو استعمال مونی داها را یک موږ اگر معده درد است آبی گرم بخور، یک موږ شیر یخ بخور، یک موږ فلان بخور، یک موږ فلان تو کدام از قبول مونی بریز خود اپلای مونی شیر ده تایم بخوری، اخروت ده تایم امور بخوری، بادام را باید بخوری، کشمش را باید بخوری یا دیگه دوايار چقدر ټوټکا هست واقعا د منی فیسبوک منی سوشل میډیا منی سایت انسان مینگرنه اساس برای خدا ما یعنی واقعا خواهش مونم گزارش مونم که از این طرف توجه ندین طرف یک اکسپرتی برین که واقعا صدها سال اگر گفتن میدین یعنی سالها سال او رفته تجربه کرده تب جا که یک دوایی رو پیدا کرده برای شوگر و برای بواسیر و برای فلان تجربه ها کرده و دروغ هم درو نموگه تحقیق کنین چرا برین برای زو دواییشی که است میتین عمل کنین و رو بخورین نموشه که یار منی فیسبوک یگو چیز ما باید قبول کنم مو چیز قبول کنم یا فلان آدم از ایران باید بگه که اینی دوایر بخور برای زن تو خوب است برای بچه تو خوب است برای حافظه تو خوب است خب برای حافظه یک بلوک دوائی است یک بلوک زی عرق ها است کدامش انسان بخوره برای یک ایت تایم داها عرق است تو کدامش که است مخری تجربه هم که است نشده و ثابت هم نشده پروردگار اعلم مو شمور عقل بیده مو شمور بصیرت بیده و اونهایی که از دنامی اهل بیت درو غلط استفاده منه اونها را خدا هدایت کنه و السلام علیکم و رحمت الله و برکاته.